همکارم آرش علایی از کنگره به ما پیوسته و آرام اسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری همینجا در استودیو با ماست. ممنونم از هر دوی شما. با آرش شروع میکنم. تحولات خیلی زیاد هست در منطقه، چه میگن در کنگره و کاخ سفید؟ تحولات خیلی زیاد هست و در طول یکی دو ساعت گذشته جزئیات زیادی ما الان داریم میشنویم، هم از طرف آمریکایی‌ها هم از طرف مطبوعات، از حملاتی که شما رشته ای از اونها رو گفتید در دیر و زور اتفاق افتاده است، علیه پایگاه آمریکایی‌ها در عراق در عین الاسد اتفاق افتاده است، به نظر میاد در یک پایگاه گازی در نزدیکی کویت اتفاق افتاده است، در خلیج عدن اتفاق افتاده است علیه کشتی تجاری. آمریکایی‌ها میگن اون کشتی که با در واقع یک کشتی که در واقع بار هم می‌کرده است در خلیج عدن مورد حمله قرار گرفته، مشکلی براش به وجود نیامده است، به راه خودش ادامه می‌دهد. در مورد عین الاسد، جان کربی سخنگوی شورای عالی امنیت ملی آمریکا همین 20 دقیقه پیش فردا داشت صحبت می‌کرد با خبرنگاران، به نظر میاد که دو موشک بالستیک به اونجا اصابت کرده است. خبرنگاران میگن 17 موشک پرتاب شده بوده است به سمت عین الاسد، 15 تاش آمریکایی‌ها رو ردگیری کردن و منهدم کردن، دو تاش اصابت کرده. آقای جان کربی گفت باعث صدمات مغزی شده است، گفت برای بعضی از این سربازان فعلا آزمایش‌هایی در نظر گرفته شده و واضح است که دولت بایدن الان روی پاشنه‌اش قرار گرفته است. فشار به دولت بایدن مشخص است، دولت بایدن دارد پس می‌رود در خاورمیانه. پشت سر هم مقامات دولت بایدن می‌خوان خبرنگاران رو قانع کنند که الان جنگی در بین امریکا و یمن در نگرفته است و مقامات پنتاگون پشت هم حملات علیه هوتی ها رو حملات دفاعی ارزیابی میکنند، با اینکه نیروی هوایی امریکا و بریتانیا میرود در خاک یمن یه سری اهداف رو میزنند. اینجا در کنگره امریکا سناتورها پشت سر هم مخصوصا جمهوری خواهان انتقاد میکنند از دولت بایدن. مثلا امروز سناتور تام کاتن که عضو کمیته روابط خارجه و عضو کمیته نیروهای مسلح است گفت سیاست دولت بایدن در قبال جمهوری اسلامی کماکان بدون تغییر مانده است، حتی پس از جنگ غزه، حتی پس از حملات حوثی ها به کشتی ایرانی بین المللی، و گفت دولت بایدن در این زمینه سردرگم هست. اون دو سربازی هم که شما بهش اشاره کردید 11 روز پیش به نظر می آید در خلیج عدن در ماموریتی رفته بودن، یک لنج رو پیدا بکنن یا یک لنج رو در واقع سوارش بشن که گفته میشد یک سری سلاح‌هایی که از طریق ایران فرستاده شده است به هوتی‌ها در اون لنج بوده، به هر طریقی یکیشون در آب میافتد در حالی که میخواسته از نردمان بالا برود و دومی میرود اولی رو نجات بدهد. بعد از 11 روز پنتاگون میگوید این عملیات جستجو پایان یافته است، حتی جسد این دو رو فعلا پیدا نکردن، به نظر نمیآید پیدا کرده باشند. و الان هم جان کربی امروز سخنگوی شورای عالی امنیت ملی خبر از یک رشته حملات جدید به زودی علیه مواضع هوتی ها داد. این هم در نوع خودش خیلی جالب و عجیب هست. ما در تاریخ ارتشی جهان کمتر دیدیم که یک کشوری تلگرافی اعلام بکند قبل از اینکه میخواد حمله انجام بده، بگوید ما قرار است به زودی حمله کنیم به مواضع شما. این هم یه داستان دیگری است که اینجا در مطبوعات آمریکا بهش انتقاد میکنند. این است که اون داستانی که در واقع بهش میگویند اون هدف سورپرایز کردن، اون کجا رفت؟ سورپرایز کردن و غافلگیر کردن هوتی ها به نظر میاد فعلا در دستور کار بایدن نیست. و حتی امروز آقای جان کربی وقتی به خبرنگارا توضیح میداد در مورد درگیری ها با هوتی ها گفت مثل این میماند که یک نفر میخواد به شما حمله کند، شما دست و پاش رو ببندید و در واقع اجازه ندید با دست و پاش دیگه به شما حمله کنه، ولی دستگیرش نکنید، دست و پاش رو فقط ببندید که نتونه به این حملات به شما ادامه بده. به نظر میاد این از سیاست دولت بایدن، فعلا سعی میکنن راهی پیدا کنن که دست و پای هوتی ها رو ببندن که نتوانن حمله کنن به کشتی ایرانی بین المللی. ممنونم از سوارش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا.